خیلی ها در کوفه زندگی میکردن. زمان امیرالمومنین علیه السلام کوفه یه شهر پرجمعیتی بود، اما همه مردم میثم بودن یا همه مردم حبیب ابن مظاهر بودن؟ نه، انگشت شمار در کوفه اهل واقعی قرآن و امامت و نبوت بودن که حضرت باقر می‌فرماید در جنگ صفین که چند هزار نفر با امیرالمؤمنین حرکت کردن اومدن در این جنگ، یاران واقعی پدرم امیرالمؤمنین به 40 نفر نمی‌رسیدن. پس چرا مانده اید؟ این خدعه معاویه است. ما با کلام الله نمی جنگیم، نخواهیم. اینها که میبینی ورق پاره های تصویر امرآسند. تو بر نیزه ها قرآن نمیبینی؟ قرآن ناطق علیست. علی؟ تو کافر شده ای اجزا. معلومم شد بعد اون فریبکاری امرآس همه شدن معاویه‌ای و خوارج و اون جنگ رو بر علیه امام تحمیل کردن و همه رفتن جهنم. اینا همه با امیرالمؤمنین بودن، اما بدن با علی بود، دل با علی نبود، فکر با علی نبود، عمل با علی نبود، فیض بهشون نرسید، رفتن جهنم. اما اگه فیض بهشون رسیده بود که همه اهل بهشت بودن، اهل نجات بودن، اهل سعادت بودن. بنابراین باید این معنا رو توجه داشت که یه روز هم زندگی از حجت الله جدا نباشه. فیض با اقتدای عملی به قرآن و به ولی الله الاعظم به من میرسه.